فکر میکنید وقتی نوبت ماها برسه قراره چجوری جلوی ما ظاهر بشه و اون موقع دقیقاً چه حسی داریم؟ یا اینکه این فرشته‌ای که جون آدما رو میگیره قراره جون خودش چجوری گرفته بشه؟ میخوام براتون از اسرائیل بگم، چون میدونم در موردش خیلی ها کنجکاو هستن و میدونم از شنیدن چیزهایی که قراره براتون بگم شوکه میشید، مخصوصا صحنه مواجه شدن پیامبرها با اسرائیل و گفتگوهاشون خیلی جالبه. قبل از تماشای این ویدیو چنل یوتیوب ما را سابسکرایب کنید و برای حمایت از ما کافی است ویدیو را لایک کنید و در ادامه با چنل فارسی کینگ همراه شوید. اسرائیل کلمه عبری است به معنی دارنده کمک خداوند. او ارواح مؤمنان را به بهشت راهنمون می شود، اضطراب را درمان می کند و همچنین داغ دیدگان را تسلی می دهد. در سنت اسلامی او به عنوان فرشته مرگ شناخته می شود. اسرائیل یکی از 4 فرشته مقرب الهی که پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند خداوند از فرشتگان جبرئیل و میکائیل و اسرافیل و عزرائیل را برگزیده است که در هنگام برپایی قیامت آخرین موجودی است که فانی می شود. امام سجاد علیه السلام درباره روز قیامت می‌فرمایند خداوند به اسرافیل می‌فرماید در نفخ بدمد که از آن سری که به طرف زمین است صدایی بیرون آید و از آن صدا هیچ جنبنده‌ای باقی نماند، نه از بشر و نه از جن و نه از شیاطین و نه از غیر ایشان، و از طرف دیگر که به طرف آسمان است صدایی خارج شود که در آسمان هیچ روحی باقی نماند مگر آن کسانی که خدا بخواهد و آنها عبارتند از جبرئیل و میکائیل و اسرافیل و عزرائیل. اسرائیل تجلی اسماء قهریه الهی است و با بهره بردن از همین اسما توانایی قبض ارواح را دارد. کما اینکه در دعا خدا را به حق اسرائیل می‌خوانیم که اسماء قهریه الهی در نزد او به ودیعت گذاشته شده است. هیبت ملک الموت نسبت به هر شخص فرق می کند. برای خوبان و صالحان طبیب حاذق و برای مشرکان و کسانی که در عمرشان عمل خیری انجام نداده اند بدترین شکل و هیبت می باشد. طبق حدیثی از حضرت علی علیه السلام مردی به خانه رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم آمد. من به او گفتم نمیتوانی نزد آن حضرت که در حال کسالت بود و در روزهای آخر عمر به سر میبرد بروی؟ هر خواسته ای داری به من بگو. گفت چاره ای نیست جز این که نزد او بروم. علی علیه السلام از رسول خدا اجازه گرفت و آن شخص وارد شد و بالای سر پیامبر نشست و سلام کرد. پیامبر جواب سلام او را داد و فرمود چه خواسته و حاجتی داری؟ آن شخص گفت من از طرف خدا رسولی هستم به سوی تو. حضرت فرمودند چه رسالتی بر عهده تو می باشد؟ گفت من اسرائیل هستم. خدا مرا به سوی تو فرستاده و به تو سلام رسانده و تو را بین لقا با خود و بین بازگشت به دنیا مخیر کرده است. حضرت فرمود صبر کن تا جبرئیل بیاید و با او مشورت کنم. اسرائیل خارج شد و به سوی آسمان ها رفت. در بین راه با جبرئیل برخورد نمود. جبرئیل پرسید آیا روح پیامبر را قبض کردی؟ گفت نه ای جبرئیل، او از من خواست تا رفتن تو به نزدش صبر کنم. جبرئیل نزد حضرت آمد و سلام کرد. حضرت جواب سلام او را داد. جبرئیل فرمود ای رسول خدا، پروردگارت مشتاق تو می باشد و اسرائیل تا به حال از کسی اجازه نگرفته. پیامبر اسلام فرمود او مرا مخیر بین لقای پروردگار و بقا در دنیا کرد. جبرئیل فرمود لقای پروردگار بر این دنیا بهتر است. پیامبر صلی الله فرمود من هم آن را بهتر می‌دانم. تو از نزد من خارج مشو تا اسرائیل بیاید. مدتی بعد اسرائیل آمد و سلام کرد. حضرت سلام او را پاسخ داد و فرمود اسرائیل چه اراده‌ای کرده ای؟ گفت گرفتن جان شما را. حضرت فرمود آنچه به تو امر شده اجرا کن. جبرئیل بنا به خواسته پیامبر نزدیک او در طرف راست قرار گرفت و میکائیل در سمت چپ نشست و اسرائیل شروع به قبض روح حضرت کرد.
جبرئیل گفت ای اسرائیل عجله نکن تا نزد خدا رفته و بازگردم. اسرائیل گفت روح او به جایی رسیده که دیگر قدرت بر تأخیر و نگهداری آن ندارم. جبرئیل گفت سفارش خدا را در مورد آسان گرفتن جان او فراموش نکن. رسول خدا به علی علیه السلام فرمود نزدیک من بیا که امر خدا فرا رسیده است. پس دهان خود را کنار گوش علی علیه السلام گذاشت و با او سخن گفت تا اینکه روح مبارکش از بدن خارج شد. برای کسانی که عمل نیک و شایسته انجام می‌دهند، عمل صالح او واسطه خیر می‌گردد تا جسم معذب مریض مؤمن را در مقابل امراض جسمی نجات دهد و به آن درجه و مکانی که خداوند در قرآن بشارت داده هدایت کند. طبق احادیث و روایات معصومین، هیبت ملک الموت نسبت به محتضر فرق می‌کند و بعضی از افراد در حال جان کندن داد و فریاد می‌زنند، زن و بچه‌ها را صدا می‌کنند، مرتب دست و پا را به شدت تکان می‌دهند و چنگ می‌اندازند تا خلاص یابند. ولی افسوس که راه فراری نیست و بعضی ها نیز بدون هیچ مشکل و عذابی در بهترین وجه و با توصیه های قبلی که کردند تسلیم قدرت حق می شوند و این مسائل خود نشان دهنده حالات ملک الموت بر بالین محتضر است. حضرت ابراهیم علیه السلام از اسرائیل تقاضا کرد که شکل و هیبتش را هنگام قبض روح کافر ببیند. اسرائیل عرض کرد طاقت نداری؟ فرمود میل دارم ببینم. اسرائیل خودش را به آن هیبت نشان داد و ابراهیم علیه السلام دید صورت مردی از سیاه که موهای بدنش ایستاده، بدبو و با لباس سیاه و از دهان و بینی او شراره آتش و دود خارج می شود و ابراهیم علیه السلام بعد از دیدن این صحنه از هوش رفت. پس از به حال آمدن فرمود اگر کافر هیچ عذابی نداشته باشد بس است، عذابش در دیدن تو و بالعکس. برای بسیاری از افراد شاید این سوال مطرح باشد که فرشته‌ای که پیام آور مرگ و پایان زندگی در دنیا است نیز روزی خواهد مرد. اگر تنها وجود خداوند است که ابدی و ازلی است، پس فرشتگان الهی نیز باید پایانی داشته باشند. اما این پایان برای اسرائیل چگونه خواهد بود؟ هنگامی که اسرافیل در صور می‌دمد، مرگ تمام موجودات را در کام خود فرو برده و سکوتی مرگبار عالم هستی را فرا می‌گیرد. سپس خداوند به اسرائیل می‌فرماید ای اسرائیل چه کسانی باقی مانده‌اند؟ فرشته مرگ می‌گوید جبرئیل و میکائیل و اسرافیل و من. خداوند به اسرائیل دستور می‌دهد که روح آن سه فرشته مقرب درگاهش را قبض کند. سپس خداوند می‌فرماید چه کسی مانده است؟ اسرائیل جواب می‌دهد بنده ضعیف و مسکین شما اسرائیل. در این هنگام از طرف خدا خطاب می‌رسد بمیر ای ملک الموت. اسرائیل صیحه‌ای میزند که اگر این صیحه را مردم پیش از مرگ میشنیدند در اثر آن میمردند. وقتی تلخی مرگ در کامش پدیدار میشود میگوید اگر میدانستند جان کندن این مقدار سخت و تلخ است همانا در این باره با مؤمنین مدارا میکردم. در این هنگام خداوند خطاب میکند ای دنیا کجایند پادشاهان و فرزندانشان؟ کجایند ستمگران و فرزندانشان؟ کجایند ثروت‌اندوزانی که حقوق واجب خود را ادا نکردند؟ امروز پادشاهی عالم از آن کیست؟ هیچ کس پاسخ نمیگوید. آنگاه خداوند خود میفرماید که پادشاهی از آن خداوند یگانه و قهار است.